سلام، من میثم حسینی هستم از اتاق پاتاکس کشور کانادا. محتویات این ویدیو به هیچ عنوان نظرات شخصی من نیستش و من اصلا تحلیلگر سیاسی نیستم و در حدی هستم که بخوام در این موارد نظر بدم. اما از اونجایی که دیشب اخبار اقتصادی رو کامل دنبال می‌کردم بیشتر و اینکه حالا پیامدهای این حمله مشترکی و این درگیری که بین ایران و اسرائیل اتفاق افتاده چیا هستش و از CNBC، بلومبرگ، اکونومیکس و چند تا کانال خبری دیگه داشتم می‌خوندم و الان که حالا بیانیه کشور G7 اومد و 4-5 ساعت دیگه هم بازارهای طلا و نفت به قولی باز میشه و مشخص میشه که حالا قیمت نفت بالا میره یا نه، که البته احتمالش کمه. حالا توضیح میدم، بیشتر میخوام در مورد بحث اقتصادیش توضیح بدم. خب ایران به خاطر 1 اپریل که کنسولگری ایران رو توی سوریه زدن، این سوده 300 تا موشک به سمت اسرائیل زده بود، موشک و درون، حالا پهپاد، که اون آیرن دوم اسرائیل، آیرن دوم که حالا به جوری میشه گنبد فولادین آهنین اسرائیل، تونسته مثلا میگن با کمک آمریکا و با کمک انگلیس تونسته 99% این موشک ها و پهپادها رو خونسا بکنه. خدمت شما عرض شود که هر دو طرف الان میگن که مثلا خیلی موفقیت آمیز بوده، که حالا چراش الان خدمتتون میگم، ولی تا این لحظه نتیجه‌ای که اومده این که کشور جی 7 با هم دیدار داشتن و حالا ایران رو محکوم کردن و گفتن که یه سری تحریم‌های جدید علیه برنامه موشکی ایران وضع خواهد شد، که خب خبر جدید نیستش، تحریم جدید همیشه میدن. و اینکه اتفاقی که افتاد، اسرائیل قبل از اینا مثلا هفته گذشته، دو سه هفته گذشته خیلی تحت فشار بودش و خیلی توی به قولی گوشه رینگ بودش از همه جا، حتی خود آمریکا داشت دیگه ساپورتش رو از روی اسرائیل برمی‌داشت، به خاطر اینکه خیلی میگفتن دیگه واقعا اسرائیل داره نسل‌کشی میکنه. حتی یه سری از سناتورهایی که یه مقدار روشنفکرتر بودن قشنگ کلمه جنوساید یا نسل‌کشی رو در مورد اسرائیل به کار بردن. اما اتفاقی که دیروز افتاد، این حمله موشکی، الان مجدد یه جورایی حمایت رو برای اسرائیل بیشتر میکنه و یه جوری کمکشون داره میکنه، که الان خیلی از خبرگزاری ها میگم اینا اصلا نظرات من نیست، چیزایی که همه رو خوندم و دارم بیان میکنم، خیلی از خبرگزاری ها گفتن که اسرائیل الان دنبال اینه که وقتی دیده که آمریکا دوباره حمایتش کرده، مثلا دیشب یه سری از این پهپادها رو انگلیس و آمریکا خونسا کردن و یه به قولی جریان جدیدی از حمایت از آمریکا رو داره میده و هفته بعد علاوه بر این تحریمایی که حالا کشور جی 7 برای ایران در نظر گرفتن برای برنامه موشکیش، هفته آینده کنگره آمریکا یک سری کمک‌های مالی یا فاینانشال اید جدید برای اسرائیل احتمالاً در نظر می‌گیره، که حالا احتمالاً اوکراین رو هم در نظر خواهند داشت و یه مقدار کمک مالی هم به اوکراین خواهند کرد. به خاطر همین اسرائیل خب هم دوباره داره ساپورت رو به دست میاره بعد از این همه کشت و کشتاری که تو غزه کردن، و اینکه داره یه جورایی میگن اسرائیل این رو برنامه‌ریزی کرد، خبرگزاری ها میگن این رو برنامه‌ریزی کرد که وقتی داره ساپورت شده دست میده اومده ایران رو تحریک کرده و کنسولگری ایران رو زده، که حالا ایران هم بیاد این حمله ها رو بکنه و اسرائیل بتونه بگه که نیاکنین من همه کاری که میکنم، مخصوصا قسمت رفاه که داره میخواد همچنان ادامه بده تا جایی که بگه که کامل تخلیه شده از حماس، اون رو میخواد ادامه بده، در حالی که آمریکا شدیداً گفته بود که نه، نباید این کار رو بکنی، بخاطر اینکه کلی مردم اونجا هستن، سیویلین به قولی هستن. از اون طرف خب ایران هم یه جورایی بهش حق میدن به خاطر اینکه کنسولگریش رو زدم و کنسولگری کشور رو، کنسولگری یک کشور مورد هدف قرار گرفته و از اونورم ایران برای اولین باری که از تو خاک خودش اومده و به اسرائیل حمله کرده. ایران یک جورایی توی تحلیل ها داره نشون میده، میگم با تحلیل هایی که توی خبرگزاری ها بود، که 300 تا موشک فرستادن و این به قولی آیرن دوم اسرائیل به کمک آمریکا و انگلیس تونست 99% موشک ها و پهپادها رو خونسا بکنه. ولی این نکته ای که وجود داره این آیرن دوم که یه حالتی هستش که یه سری دیتکشن داره و بعد اگر احساس بکنه و تایید بشه که داره یه حمله هوایی انجام میشه، موشک هایی میرن که ضد پهپاد و ضد موشک هستن و اونا رو خونسا میکنن. اما اینم بهش گفتن که مثلا دقتش 90% هستش و یه شرکتی طراحی کرده تو اسرائیل که
موارد دیفنس و نظامی میسازه، ولی اون هم 90% گفتن جای شک و شبهه وجود داره و اگر کمک انگلیس و آمریکا دیشب نبوده احتمال اینکه 10-15% این موشک‌ها به مقصد می‌خورده وجود داشته. اما نکته‌ای که وجود داشته، خب میگن اصلا ایران هم نمی‌خواسته که بزنه به خاطر اینکه از قبلش اعلام کرده و اصلا تو رسانه‌های خودش نشون داده و 2 ساعت طول کشید که این موشک‌ها و پهپادها اصلا به اسرائیل برسن و جایی هم که هدف گرفته بوده میدونسته که اینا خونسا میشن. در واقع ایران یه جوری خواسته این پیغامو بده که مثلا ما الان 300 تا موشک زدیم، ولی خب شما فرض کنید این آیرن دوم یا اون حالا فارسی شرچی میشه گنبد آهنین، اون گنبد آهنین هم یه ظرفیتی داره چون باید رپلنیش بشه اصطلاحاً دیگه، اون موشک‌ها باید دوباره تعمیم بشن که بتونه مقابله بکنه و بره موشکایی که داره حمله میکنن و پهپادایی که حمله میکنن رو بزنه. یعنی اگر این 300 تا موشک و پهپادی که فرستاده شد مثلا اگر 1000 تا بود، 2000 تا بود، 3000 تا بود، با فرض اینکه ایران این قابلیت رو داره که ایران با توجه به اینکه از همه شهر زده و حتی از کشورهای دیگه مثل یمن و عراق هم زده، میخواد نشون بده که این قابلیت وجود داره. اگر خب تعداد بیشتری میزد ایران، اون آیرون دوم دیگه نمیتونست مقاومت کنه، یعنی دیگه تموم میشد و خیلی از موشک‌ها رد میشد و میشه سوی اسرائیل. از این لحاظ ایران داره یه جوری میگه که برای ما خیلی موفقیت آمیز بوده و به محض اینم که موشک‌ها اومدن به سمت اسرائیل، نماینده ایران در سازمان ملل گفتش که ما دیگه کارمون تموم شده و چیز بیشتری نخواهد بود. یعنی اجرای ایران می‌خواسته قدرتش رو نشون بده که میتونه همزمان از جاهای مختلف و انواع مختلف موشک و درون رو بفرسته، که خیلی از خبرگزاری‌ها میگفتن که موفقیت‌آمیز بوده تو این قضیه. از اون برم اسرائیل میگه ما هم خیلی موفقیت‌آمیز بودیم، 99% تونستیم خونسا بکنیم، فقط یه پایگاه نظامیشون یه ضربه خیلی کوچیکی وارد شده بوده اونجوری که تو خبرگزاری‌ها میگن، که البته اسرائیل با کمک آمریکا و انگلیس تونسته همه اون 99% رو خونسا بکنه، ولی خب از اون برم اسرائیل تونسته دوباره ساپورت کشورهای دیگر به دست بیاره و کمک مالی بگیره از آمریکا. هفته آینده احتمالاً تصویب میشه، قبلش اصلا بحث این بودش که تصویب نخواهن که از سناتورا کنگره و سنای آمریکا، ولی الان صحبت این هستش که احتمال زیاد این کمک مالی تصویب خواهد شدش. حالا نکته ای که وجود داره، میگم اینا همه چیزایی بود که من خوندم من میگم تحلیلگر سیاسی نیستم، خیلی هم دقیق اینا رو نمیدونم، اما حالا نکته ای که وجود داره، آمریکا شدیداً پافشاری کرده، کل جی 7 شدیداً پافشاری کردن که این نباید ادامه پیدا بکنه و دی اسکلیت بشه احتمالاً توی منطقه، چون منجر به درگیری‌های بیشتر میشه توی خاورمیانه. نکته ای که وجود داره، حالا میگم قیمت نفت از اون موقعی که کنسولگری ایران زدن، نفت برنت 17% رفته بالا و 90 دلار رد کرده و خب تقریبا شاید الان امروز که باز بشه خیلی تغییری نکنه، چون البته باز بستگی داره به حرکت بعدی اسرائیل. اگه اسرائیل بخواد که چیز بکنه، دوباره به ایران حمله ای بکنه، که به نظر میاد بر اساس خبرگزاری ها، باز نظر من نیست، احتمالش کم خواهد بود، بخواد اینکه اسرائیل اون گینی که میخواست داشته باشه رو داشت و به قولی افکار عمومی رو به سمت خودش هدایت کرد و ایران هم اون گینی که میخواست رو به نظر میاد که داشت، که بگه ما همچی قدرت نظامی داریم که بتونیم از همه جا موشک شلیک بکنیم، صحبتی که قبلا هم ایران کرده بود. اگر اسرائیل حمله نکنه، خب اتفاقی هم که میفته، نفت شاید خیلی تغییر نکنه و همون 16% که توی 2 هفته گذشته تقریبا رفته بالا نشانگر افزایش قیمت نفت باشه. طلا ممکنه بره بالاتر قطعا، به خاطر اینکه طلا اینجور مواقع حاشیه امن هستش، دلار آمریکا هستش. دلار آمریکا همیشه بچه‌ها به عنوان یک ارز خیلی قابل اطمینان، یعنی هر وقت اوضاع جهانی خراب میشه دلار آمریکا تو کل دنیا میره بالا. دلار آمریکا، فرانک سوئیس، ین ژاپن، اینا ارزهای خیلی امنی هستن که هر وقت افراد احساس خطر، سرمایه‌گذار احساس خطر کنن، اینوستر احساس خطر کنن، تریدر احساس خطر کنن، سعی میکنن توی اونا سرمایه‌گذاری بکنن. از طرف دیگه میگن ریسکی هست، مثلا کریپتو دیدید که ریختش، سهام ریختش هفته گذشته، سهام آمریکای شمالی، کانادا، آمریکا، و احتمال داره که این هفته هم باز ریزشی باشه.
و در مجموع پیشبینی هایی که مثلا توی مقالات اقتصادی میبینید، توی تحلیل های اقتصادی، اگر واقعا اسرائیل بخواد کاری بکنه و این تنش بیشتر بشه، نفت خیلی راحت میتونه مثلا تا 150 دلار 160 دلار هم بره، اگر واقعا به قولی میگن میلیتری کانفرونتیشن داشته باشن. ولی تا اینجای کار میبینید که فعلا این اتفاق نیفتاده. کلیت داستان این بودش که میگم ایران باید این حرکت رو میکرد بر اساس خبرگزاری ها که انجام داده، اسرائیل هم بعضا به هدفش رسیده و اون مظلوم نمایی که میخواست بکنه رو کرده و تونسته ساپورتی که از کشورهای G7 و یه سری کشورهای دیگه میخواست رو به دست بیاره که بتونه عملیاتش رو توی غزه بیشتر ادامه بده تا به اصطلاح خودشون بتونن حماس رو از منطقه خارج بکنن. اما نکته‌ای که وجود داره، آمریکا قطعاً اینو نمیخواد. آمریکا شدیداً دنبال اینه که این قضیه رو کنسل بکنه، به خاطر اینکه میگم بحث نفت و بحث انرژی الان میبینید بحث تورم توی آمریکا خیلی مهم شده. نه آمریکا، همه کشورهای پیشرفته. و الان بیش از یک ساله که من خودم هرچنگایی تو اینستاگرام مثلا استوریاشو میذارم که خیلی کشورها دارن سعی میکنن تورمشون بیارن پایین، که آخرین گزارش تورم آمریکا هم تورم یه اصطلاحی دارن بهش میگن هدلاین اینفلیشن، یعنی تورم به قولی اصلی، تورم پایه رو 3.5% نشون داد، که میان اصولا انرژی و فود انرژی رو ازش اکسکلود میکنن، میرسن به یه چیز بهش میگن کور اینفلیشن، یعنی تورم هسته، تورم مرکزی که توش غذا و انرژی نیستش. اون 3.8% بودش که بازم افزایش داشت نسبت به یک سال گذشته و از اون چیزی که انتظار میره از اکسپکتیشن بیشتر بوده، 3.8%. و همین باعث شد که دوباره دلار آمریکا قوی تر بشه، به خاطر اینکه احتمالاً نرخ بهره رو آمریکا دیرتر، مثلا امسال گفته بودن 3 بار نرخ بهره رو هر بار 25% میخوام بیارن پایین تر، ولی با این اتفاق احتمالش کنسل خواهد شد یا عقب خواهد افتاد. حالا شما فرض کنید یه دفعه یه بحران انرژی هم این وسط دوباره ایجاد بشه و اگر 1% ایران بخواد مثلا تنگه هرمز رو براش محدودیت ایجاد بکنه، که البته میگم اینا سناریوهاییه که خیلی بعیده، اما اینم در نظر بگیرید که من یادمه که اون موقعی که بحث جنگ اوکراین بود، احتمال حمله روسیه به اوکراین هم همه میگفتن خیلی بعیده و شاید 5% هم امکانش نباشه، ولی اتفاق افتاد. به هر حال توی بحث‌های سناریو انالیسیس و تحلیل سناریوهای مختلف باید احتمال این هم در نظر گرفته بشه. حالا اگر این اتفاق بیفته و نفت یه دفعه با تا 150 دلار بره، از لحاظ اقتصادی خیلی کشورها به مشکل میخورن، مثلا خود ما اینجا پوستمون گنده میشه، چون اون قیمت بنزین میره بالا، قیمت حمل و نقل خیلی میره بالا، همه چی وحشتناک میره بالا و تورم رو نمیتونن به این راحتی بیارن پایین. اون موقع است که اگر تورم رو نتونن بیارن پایین، حتی ممکنه مجبور بشن دوباره بهره ها رو بالاتر هم ببرن، بهره ای که الان 2 سال همه منتظرشن که بیاد پایین. و این اتفاق اگر بیفته، خیلی راحت اقتصاد دنیا از جمله آمریکا میتونه وارد رکود بشه، چیزی شبیه اتفاقی که تو دهه 1970 افتاد، که مثلا قیمت نفت به خاطر حرکت های اوپک با محوریت ایران یه دفعه خیلی افزایش پیدا کرد، قیمت انرژی خیلی زیاد شد و آمریکا و کل دنیا دچار یک رکود نسبتاً بلند مدت چند ساله شدن. تا اینجای کار احتمال اینکه این اتفاق بیفته بعید هستش، اما به هر حال توی بحث همون سناریو انالیسیس یه درصدی کمی بهش میرم، میگم مثلا 10% ممکن اتفاق بیفته. همه اینا بستگی داره که مثلا حرکت بعدی اسرائیل چی باشه، ولی 4-5 ساعت دیگه هم که بازارهای نفت باز میشه باید ببینیم دیگه. بیشتر میگم بحث اقتصادیشو میخواستم میگم بچه، بحث انرژی هم یه چیز حدود 20-30% سبد تورمی رو تشکیل میده، یعنی کم نیستش. یه دفعه اگر انرژی بره بالا، مثلا نفت بره بالا، چون فقط بحث ماشین و خودرو اینا نیستش که، حمل و نقل تمام خود تغذیه رو میبره بالا، مثلا چه میدونم فود تراکی که مثلا غذا رو میخواد بیاره توی فروشگاه والمارت که شما باید برید ازش بخرید، اون خودش میره بالا. بعد وقتی نفت بره بالا، آب و برق و همه چیزهای دیگه هم به تبع اون میره بالا، یعنی یه چیزی هستش که اصطلاحا میگن ریپل افکت داره و رو چیزهای دیگه هم تاثیر میذاره. حالا من سعی میکنم خیلی ساده توضیح بدم، وارد جزئیاتش نشم، امیدوارم که به درستون خورده باشه. ببخشید قرار مثلا یه توضیح 3 4 دقیقه‌ای دادم، یه دفعه 14 دقیقه شد. امیدوارم که
اتفاقی نیفته. میگن کسایی که از شروع جنگ خوشحالن کسایی هستن که هیچ وقت جنگ رو تجربه نکردن. امیدوارم هر چی که برای مردممون و برای هممون اوکی هست اون اتفاق بیفته. من نمیتونم نظر بدم چون من هر طرفی نظر بدم یه احتمالاً یه چارت فوش میخورم. به خاطر همین من فقط میگم اخبار گفتم و بحث اقتصادیش که میگم این پیامده اقتصادیش ارادت داریم. امیدوارم که خودتون خانوادتون همه عزیزانتون سالم و سلامت باشید. ارادت. امیدوارم براتون.